نه اگه اینطوری پیش بره بابا حتی بیشتر از عمو امجد بدش میاد. اگه بابا خبردار بشه که من و تو قبلا ازدواج کردیم و بهش نگفتیم، اینطوری تو رو نمیپذیره. باور کن سعید، منم داشتم به همین موضوع فکر میکردم. ذهنای باهوش درباره چیزای واحد فکر میکنن. من نگرانم و تو نشستی داری شوخی میکنی. خب چی کار میتونم بکنم؟ ببین من هم کلی فشار رومه، فشار از جانب زهرا و حالا هم این داستان بین عمو و بابا. فکر کردم که بعد نیست یکم شوخی کنم فضامون عوض بشه. سعید، زهرا چرا انقدر این روزا ساکته؟ فکر میکنم بالاخره با این موضوع کنار اومده. من فکر میکنم باید ازدواجمون رو علنی کنیم. الان نه، الان وقتش نیست. بعد از جواب رد دادن وسیم اوضاع همینجوری به هم ریخته است. بابا هم خیلی از عمو شاکیه. اگه الان بهشون بگیم که من چنین کاری کردم قطعاً منو میکشن. این قضیه رو تا کی قراره پنهان کنیم؟ همین الان بهم بگو. سعید، منم میخوام با هم یه خانواده داشته باشیم که مجبور نباشیم یواشکی همو ببینیم، که بتونیم با هم حرف بزنیم، بتونیم با هم یه زندگی خوب بسازیم. منم دوست دارم این اتفاقا بیفته، اما الان نه، باید وقتش برسه. گوشیت داره زنگ میخوره. یاسر داره زنگ میزنه. خب جواب بده ببین چی میخواد، چی کارت داره. الو سلام. ببین مامان زنگ زد بعد قطع شد. من خودم گرفتمش دیگه، جوابمو نداد. همه چی مرتبه؟ من توی اتاقم اما گوشیم هم سایلنت بود، خبر ندارم. مگه چی شده؟ گوشیو میدی مامان؟ فکر کنم الان همون باشه. وقتی اومد بیرون میگم بهت زنگ بزنه. پس من الان میام خونه. باشه بیا، خدافظ. سعید، یاسر داره میاد خونه. تا نرسیده و تو رو ندیده سریع‌تر برو خونه. وقتی نگران میشی خیلی خوشگل‌تر میشی. الان وقت حرفای عاشقونه نیست. تو زن منی، من حق دارم این حرفا رو بزنم. پس برو یه کاری کن تا بتونی زن تو ببری خونت. سنم بهم اعتماد کن. وقتی حال بابا بهتر بشه جریان رو بهشون میگم. مطمئن؟ آره مطمئن باش. منم از این بازی خسته شدم. خدا کنم میتونی از پسش بر بیای. مجبورم بر بیام. میدونی بعد از این حرف چقدر حالم خوب شد. سنم من نمیتونم ازت دور بمونم. باشه حالا دیگه برو، الان یاسر میرسه، دیر شده. باشه زود میبینمت. خب وقتی اومدم خونتون همدیگه رو میبینیم. باشه